الحمدلله. پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند یک بار بگی الحمدلله بین زمین و آسمان رو پر میکنه، ولی با تمام وجودت بگی، و میزان رو سنگین میکنه. الحمدلله با تمام وجودت بگو. خداوند سوره حمدو با الشکر آغاز نکرده. علما میگن شکر در مقابل نعمته، ولی حمد در مقابل عظمته. نگفته الشکر لله رب العالمین، گفته الحمدلله رب العالمین. تقصیر دلم نیست، تماشای تو زیباست. تو خیلی جذاب و دلربایید، حتی اگه من نخوام نگاه بکنم. تو خیلی بزرگید، اگه همه بگم تو کوچیکی، تو بزرگید. پس ما حمد و ثنای خدا رو به خاطر نعمت‌ها نمیگیم. هر شکری حمد هست، ولی هر حمدی شکر نیست. شکر در مقابل نعمته، اما حمد در مقابل عظمت و کبریا و بزرگی است. رب العالمین